به دنبال جدایی دیندار اسلامی از سیاست و قدرت باشیم. یک عده هم کسانی هستند که اینها مال اون رژیم نیستن. از اوائل انقلاب، اول انقلاب، بلکه بعضی پیش از انقلاب نشون دادن که از بن دندان به اداره کشور بر طبق احکام اسلام عقیده‌ای ندارن. اونا اسم اسلام رو میخوان، دوست می‌دارن اسم اسلام رو، دشمن اسلام به معنا نیستن، اما مطلقا اعتقادی به فقه اسلامی، به احکام اسلامی، به حاکمیت اسلامی ندارن. معتقد به همون روش‌های غربی. اوایل انقلاب هم یه عده از همینها توانستن امور رو قبضه کنن، در دست بگیرن. اگر امام به داد این انقلاب نمی‌رسید، همین آقایان خوش انقلاب و کشور رو می‌بردن، برمیگردوندن، مینداختن تو دامن آمریکا. یه دم اینا دم از اسلام میزنن، گاهی دم از اسلام میزنن، میرن شعار ضدیت با حکومت اسلامی، شعار سکولاریسم، حکومت غیر دینی، حکومت ضد دینی، حکومت منهای دین، لائیسم، این شعارها رو میدن. خب پیداست که اینها نفوذی هستند، اینا جزء اون دسته ای نیستن که ارزش ها را قبول دارن، معتقد به تحولن. نه، اینا نفوذی هستند، اینا بیگانه‌اند، اینا غریبند. چند ماه قبل از این در همین منبر نماز جمعه عرض کردم خودی و غیر خودی، فریاد بعضیا بلند شد که چرا میگید خودی و غیر خودی؟ بله خب غیر خودی اینا غیر خودی هستند، اینا انقلاب را، اسلام را، ارزش ها را قبول ندارن. من 2-3 تا نکته رو در اینجا عرض میکنم. یک نکته اول که حالا هم اون بیگانه ها، هم پشتیبانان خارج از کشورشون، هم سرویس های جاسوسی، همونایی که پشتیبانی تبلیغاتی براشون میکنن در رادیوها، همونایی که احتمالاً به صورت آشکار یا پنهان پول حواله اونها میکنن، اینا بدونن این انقلاب اجازه نخواهد داد. بنده تا مسئولیت دارم و تا نفس میکشم اجازه نخواهم داد اینا با مسائل این کشور بازی کنن. بسیاری از جریانات معاصر برگرفته از فهم سیاسی و اجتماعی که در اوایل سال 1300 از اندیشه ها و باورهای متناقض بود که به موجب آنها فضایی پارادوکس وار متناقض در ایران به وجود آورد و حاصلش شد شورش 57 زیر لباس انقلاب و دهه‌ها ویرانی و ظلم. این تفکرات وصل پینه امروز چنان دست و پای جامعه را بسته که نه راه پس داریم و نه راه پیش. عوامگرایی و خدعه و منم های سیاسی این روزها بیشتر ریشه در همین اندیشه های متناقض دارد و مردم درد دیده و خشمگین بازیچه لغات و اصطلاحات تهی از معنا شدند. هیچ راه حلی برای اصلاح نیست مگر از ابتدا شروع کنیم. در اوایل سال 1300 عده‌ای بر آن شدند در راستای ایران دموکرات و مردم محور حزبی درست کنند و دیدگاهشان را در معرض عموم قرار بدهند و مردمانی را با خود همراه کنند و اولین قدم اشتباه را دانسته یا ندانسته در راستای عوامگرایی ایران نوین برداشتند. امروز با افتخار و احترام به آنهایی که نیاتشان حفظ ایران بود و ارتقاء فرهنگ اما تناقض‌ها را ندیدند، اولین تیشه را به بدنه خراب این اندیشه میزنند. باور ملی مذهبی در ایران یک پارادوکس یا تناقض فاحش بوده و شروع اتفاقات عجیب و غریب غیر عقلانی در فضای مدرنیته. جریان ملی مذهبی در ایران به چه چیزی اطلاق می شود؟ کارنامه فکری و سیاسی آنها که خود را ملی مذهبی می خوانند چیست؟ تاریخ 100 ساله اخیر ایران روایت کشاکش 3 نیروی عمده در حیات سیاسی کشور است: سلطنت، روحانیت و روشنفکران عرفی یا سکولار. چنانچه بخواهیم ریشه های جریان ملی مذهبی در نقشه سیاسی ایران را بیابیم،
باید به جستجوی شخصیت‌هایی براییم که سعی کردند بین دو ستون از این مجموعه، یعنی روحانیت و روشنفکران عرفی، پلی بزنند برای انداختن ستون اول، یعنی سلطنت. اما این فرمول زمانی دقیق است که بگوییم این شخصیت‌های ملی مذهبی از فکر پیوند روحانیت و روشنفکران عرفی دست شستند، چون در پی انقلاب از روحانیت قطع امید کردند. ولی این تحلیل باز هم نمیتواند ما را در شناخت جریان ملی مذهبی راه دوری ببرد، چرا که درون جریان ملی مذهبی نگاه‌های متفاوتی میتوان یافت. از اون گذشته نگاه تاریخی برای فهم جریان ملی مذهبی کافی نیست. باید دید اکنون این جریان با چه فلسفه سیاسی و رویکرد اقتصادی نزدیک است و بنیان‌های فکری اون چیست. ایران کشوری است با تاریخ و تمدن چند هزار ساله، صاحب جهانبینی بسیار قدرتمند از عهد عتیق که در بدنه زرتشت شکوفا شد، صاحب فلسفه عرفانی خاص خودش برگرفته از همان جهانبینی، اولین تمدنی که به حقوق بشر پرداخت و جهان را شکوفا کرد. اسلام دینی برگرفته از بادیه نشینی بدون تاریخ و تمدن، با عمری کوتاه و برگرفته از فلسفه اسلامی که بیشتر شبیه به نوعی قانون بدوی و صحرایی است برای جلوگیری از بربریت. به دنبال حمله اعراب به ایران و صدها کشتار و غارت و جنایت، دین مردمان را تغییر می‌دهند و شرع را بر ایران مهد حقوق بشر حاکم می‌کنند. بعد از نزدیک به 1000 سال سلطه برای برادرکشی اسلامی فرقه شیعه به وجود می آید که حتی ذات اسلام اصل را باور ندارد و پایه بر فریب کاری دارد تا خود را متمایز کند. می شود مذهب اکثریت مردم که در همه کار انسانها از خصوصی ترین ارتباط آنها تا قضاوت دخالت دارد. می شود مذهب ایران. حالا شما بگویید کجای ملیت ما با مذهب شیعه همخوانی دارد وقتی ما هنوز نوروز را جشن میگیریم و از روی هیمه آتش میپریم؟ ایران تنها کشوری است که زبان ملیش را که زبان فارسی است بعد از سلطه عرب و مغول و افغان حفظ کرده، در حالی که اسلام تاکید بر زبان عربی به عنوان زبان مشترک مسلمانان دارد. چطور شما زبان ملی را در مقابل زبان مذهبی قرار می دهید؟ ملی مذهبی یک طرز فکر یا یک تشکله. وقتی میگیم جریان منظور چه هست؟ اما در یک نسبت تاریخی ملی مذهبی بیشتر تعیین سیاسیش از دوران نهضت ملی شدن نفت هست. یعنی این جریان در اون دوران یه جریان ملی و مصدقی است و حتی در چالشی که بین آیت الله کاشانی و دکتر مصدق پیش میاد، اینها علیرغم مذهبی بودن خودشون در صف دکتر مصدق میایستند و صف ارتجاعی و سنتی رو نفی میکنن و این نوزه فرهنگی باید درون مذهب که به اصطلاح بستر اصلی فرهنگ جامعه ایران هست شروع بشه. بله. ملی مذهبی یک تناقض بیمارگونه است که هیچ معنای لغوی یا منطقی و فلسفی ندارد. اما متاسفانه هنوز افرادی با افتخار خود را مسحک این بیان می کنند و اندیشه ملی مذهبی را تبلیغ می کنند. آنهایی که این بازی‌های متناقض را پایه نهادند، سواد و فهمشان از واژه‌ها یا ملیگرایی و یا مذهب در حدی کم بود که هم ملیگرایی را ویران کردند و هم مذهب اسلامی اشان را و هم ایران را. اسلام دموکراتیک و ترقیخواه در اواسط دهه 40 و اوایل دهه 50 عده‌ای بیخردانه یا از سر کندذهنی و یا حیله و نیرنگ به تعریف واژگانی مندرآوردی در عرصه فعالیت سیاسی و اجتماعی خود پرداختند و آتش به جان ایران افکندند و بعد از گذشت بیش از نیم قرن همچنان بر سر این نفهمی ایستادند و در جنگ با خرد و خردورزی و به دنبال فریب مردمان شب و روز تلاش می کنند. امثال محمد حنیف نژاد و همفکرانش، سعید محسن و اصغر بدیزادگان، از فارغ التحصیلان دانشگاه و از فعالان نهضت آزادی بودند که به دنبال اسلام دموکراتیک
و ترقیخواه در پی کسب قدرت به مخالفت با حکومت پهلوی پرداختند و ایدئولوژی سازمان منحوس مجاهدین خلق را بنا نهادند. مفهوم دموکراسی از تساوی حقوق بین تمام شهروندان صحبت می کند، از شنیده شدن یکسان و از حقوق برابر سیاسی اجتماعی، در حالی که اسلام به صورت غیر قابل انکار یک دین جنسیتی است و هنوز بعد از 1400 سال به تساوی حقوق زن و مرد اعتقاد ندارد. دیه زن نصف یک دیه مرد است. اسلام به کودک همسری اعتقاد دارد و مالکیت زوجه زن را به زوج مرد می‌دهد. حق سرپرستی کودک با پدر است و اگر پدر بمیرد به پدر بزرگ پدری و اگر نباشد به عمو و نه مادر. همین مرتجعان به اصطلاح دانشگاه رفته که اغلب از خانواده‌های شیعه و آخوندزاده هستند، از صفت روحانی و عالم عظما برای تعریف آخوند مرتجع استفاده می‌کنند و آنها را تا مقام قضاوت بالا میبرند. همینها به دنبال طالقانی و خمینی به خیابانها رفتند و شعار دادند و با گذشت نیم قرن همچنان بر سر حماقت خود ماندند و هر روز نوعی رنگ عوض می کنند تا حقیقت شومشان در چشم مردمان پنهان بماند. اسلام دینی است مرتجع و عقب مانده، ضد زن، خشن و تمامیت خواه که پیامبرش را خاتم الانبیا می داند و به هیچ صراطی مستقیم نیست. چطور چنین دینی که با گذشت 13 قرن حتی سر سوزنی تغییر نکرده میتواند دموکراتیک یا ترقیخواه باشد؟ تناقض تا چه حد؟ چطور میبایست باور کنیم که کسی که برچسب اسلامی به خود میزند و به دین آب و اجدادیش پایبند است میتواند دموکراسی یا ترقی به همراه بیاورد؟ تا کی باید خودمان را فریب بدهیم تا این مزخرفات را باور کنیم؟ اگر به اسلام باور داری یعنی به دموکراسی و آزادی حقوق مساوی باور نداری. اگر به تساوی حقوق زن و مرد باور داری و میگویی مسلمان هستی، دروغ میگویی. و نهایت اگر به دنبال تغییر در اسلام هستی، کافر هستی، زیرا محمد خاتم الانبیاست و این بدان معنی است که هیچ کس هیچ وقت حرف دیگری نمیتواند بزند. اسلام آمده است که این حرفای نامربوط را از بین ببرد. افراد ملی به درد ما نمیخورند، افراد مسلم به درد ما میخورند. اسلام با ملیت مخالف است. معنی ملیت این است که ما ملت را میخوایم، ملیت را میخوایم و اسلام را نمیخوایم. اون مردی که در خارج گفت که اول من ایرانی هستم، ملی هستم، دوم ایرانی هستم، سیوم اسلام، این اسلام نی. تو سیوم هم اسلام نیستی. اسلام اعتقاد دارد که من برای رقصیدن و نوشیدن و خوش بودن به جهنم می روم و من اعتقاد دارم اسلام زندگی را به جهنم تبدیل می کند. که این حکومت باید بر اساس اسلام و با اذن ولی امر حقیقی امام معصوم که به فقها داده شده باید تشکیل بشه. بدون اذن او و حتی بدون نصب رئیس جمهور از طرف او حکومت غاصب است و به تعبیر او طاغوت است. فرمود رئیس جمهور منتخب مردم اگر از طرف ولی فقیه نصب نشود طاغوت است. این مسئله فرق این حکومت با جمهوری های دیگه است. اما اون چی قوا میبخشه به این حکومت، مشروعیت الهی میبخشه به این حکومت. مردم از ته دلشون اطاعت از اون را واجب میدونن، مثل نماز خوندن برای خودشون. این از طرف امام زمان است. هزار کسی واجد شرایط باشه تا اذن از طرف امام نباشه بحثشی نداریم. صلاحیت هم داشته باشه، خیلی خوب از بلند باشه مدیریت مردم، همه مردم قبولش داشته باشه، او حق حکومت کردن به اونها نداره. مردم چه کارن که به کسی حق بدن؟ مگه خودشون دارن همچه حقی رو؟
مردم چه دارن که به کسی حق بدن؟ مگه خودشون دارن هم چه حقی بدن؟ مردم تعیین کردن که به رئیس جمهور یا درش حکومت کنه حرفا بخواد بده. مردم چه حق داشتن بده؟ مردم تعیین کردن که به رئیس جمهور یا درش حکومت کنه حرفا بخواد بده. مردم چه حق داشتن بده؟ قانون را که خدا مجری قانون کسی است که خدا تعیین کرده. اصل مسئله اینه که آقا باید با یک نگرش دینی باشه. مردم ما ته دلشون مردم سالم ساده خودمون رو عرض میکنم، نه اونایی که ذهنشون آلوده شده به مفاهیم غربی با ادبیات سیاسی غرب. اونا خودشون حاکم شهر و مجتهد جامعه مشترک اینا میدونن. خودمان را فریب ندهیم و تکلیفمان را با امثال مجاهدین و دیگر باورمندان اسلامی در صفوف اپوزیسیون جدا کنیم. یا به اسلام باور داری یا به دموکراسی. کدام؟ مرگ یک بار و شیون یک بار. اسلام دموکراتیک یک تناقض فاحش است و حرفی است به جد بی‌معنا که حتی جدایی دین از سیاست هم نمیتواند مشکل را مرتفع کند. باید به دنبال جدایی دیندار اسلامی از سیاست و قدرت باشیم.